آقا سلام. امروز اومدم به چیپسا نمره بدم. نمره های یعنی یکم بررسیش کنیم ببینیم کدوم خیلی خوبه طعمش، کدوم خیلی افتضاح طعمش و کدوم خیلی دیگه واقعا ببینیش میگه شاهکار طعمش. همونطور که میدونی طعمای خیلی زیاده تو چیپس اومده، سرکه‌ای، نمکی، لیمویی و حتی با طعم خیاری. شاید باورتون نشه ولی همچین طعمی هم وجود داره. خب من تو این ویدیو یه کمکی خواستم، رفتم به رفیقم گفتم که 15 تا چیپس واسه من حاضر کن، یعنی بهم بگو، توی وایس هم بهم بگو. سلام رفیق، خوبی؟ ازت میخوام 15 تا چیپس این طعمایی که همیشه میخوریم واسه هم وایس بگیری بفرستی. وایس بگیری یا با صدای واضح 15 تا چیپس واسه هم بفرستی، ولی با صورت وایس با طعمای مختلف، مثلا توی هر طعمی دیگه، نمکی، فلان، تند، ولی طعم باشه. اوکی؟ اینو واسه هم بفرست. دم گرم. اوه کیرم شکست. بعد از 2 ساعت خایمالی واسه این آقا وایس واسم فرستاد. یعنی 2 ساعت قشنگ داشتم میگفتم لطفاً اون وایس رو بده تو رو خدا. و داد. آره نه داد که منظورم که فیلمو داد. بریم ببینیم حالا چی گفته. هم بی ناموس. اینم چیپس نمکی، چیپس فلفلی، چیپس با طعم کچاپ، چیپس با طعم پیاز جعفری، چیپس با طعم سرکه‌ای، چیپس با طعم لیمویی، چیپس با طعم پیتزا، چیپس با طعم مرغ سوخاری. مگه اصلا وجود داره؟ چیپس ماست و لیهون، چیپس باربیکیو، سوپر چیپس با طعم پنیر، چیپس با طعم شیر خر. خب گاه خوردن رفیقمون تموم شد، حالا بیاین ما جوابشو بدیم، یعنی هم نمره بدیم هم جواب وایسشو بدیم. سلام بیناموس که داداش، سلام به روح ماهت، ولی بیناموس من نیستم، خواهرته. و داداش حتما یک فکری راجع به این ضبطت بکن. ضبطت واقعا کیریه، یعنی کیری. میدونم بچه چیرینج بود، شرمنده. آقا ما 3 تا رتبه داریم: عالی، متوسط، تخمی. این آخری نباید میگفتم. نمکی ببین، نمکی یه چیپس ساده ولی در عین حال خوشمزه است. یعنی ساده است ولی خیلی خوشمزه است و ممکنه به هر سلیقه‌ای بخوره. پس به نظرم تو عالی بذاریم بهتره. فلفلی، آقا فلفلی رو نیستم. آقا فلفلی تنده، چجوری میخوری اونو برادر یا خواهر عزیزم؟ هیتر من فلفلی ام، سلیقه‌ایه. من میذارم تو تخمی. کچاپ آقا هستم ولی عالی نه، متوسط. سیب زمینی رو بزن تو رب بخور دیگه، همون میشه کچاپ. پیاز جعفری هم خوبه، هستمش، ولی در یک صورت موسی هم باشه کنارش، تنهایی حال نمیده. تویی که داری تنهایی میخوری هنوز از لذت زندگی رو نچشیدی. برو با ماست موسیر بخور، مزه زندگی رو بچشی. سرکه‌ای شاهکاره. این طعم عالی که هیچی، بهترین طعم چیپسه. اصلا کدوم آدمی میگه این چیپس طعمش بده؟ این چیپس آقا میره رو عالی. یعنی واقعا ما هیتر چیپس سرکه‌ای هم داریم خدایی. اگر کسی از چیپس سرکه‌ای بعدش میاد حتما تو کامنت بگه ببینم واقعا همچین آدمایی هستن. پیتزایی، من پیتزا غذاشو بیشتر ترجیح میدم تا طعم چیپسش. و چون نخوردم چیپسو، ما اینجا یه دسته جدید اضافه میکنیم به اسم نخوردم، چون ازشون اطلاعات خاصی ندارم. پس پیتزا رو میذاریم تو نخوردم. مرغ سوخاری، ماست ریحون، آقا اینا هستم زیاد چون طعم خیلی باحالی داره، طعم خیلی خاصه. حتما پیشنهاد میکنم بخورین ولی عالی نیست، متوسطه. من به هر چیپسی عالی نمیدم. باربیکیو نخوردم. پنیری رو آقا هستم. اصلا پنیری کلا خوشمزه، چه تو پفوفیلش، چه تو چیپسش، چه تو پفکش. اصلا کلا پنیر خوشمزه میکنه، حتی غذا هم خوشمزه میکنه. بعد داداش یک کیره خرم آخرش گفتی، اونو بکن تو خواهرت.
آقا ما یه کانال تلگرام داریم که توش یه عالمه صحبت میکنیم، وایس چت میذاریم، یه عالمه کارمار میکنیم. اگر خواستین جوین شین. اونجا گپ تلگرام هم داریم، بچه‌ها هستن، صحبت میکنیم، میخندیم. لینکش تو دیسکریپشن میذارم، پس اگه خواستین بیاین داخل با هم گپ بزنیم دیگه. ببین رفیقای منه اینا رفیقای منن. سلام بابا. پیشی من. خدا ناناز. اخ چشماتو بخورم پدستک جان گردنشو نگاه کن، فشار بدم پدستگو. آخ خدا.